بابا مامان میخواد که من با بتول ازدواج کنم، ولی من دردانه رو دوست دارم، میخوام با اون ازدواج کنم. شما بهش بگین که ببینم جد، تو اصلا نمیتونی با دردانه ازدواج کنی. چرا نمیتونم؟ من اصلا دلم نمیخواد تو با یه دختری ازدواج کنی که مامانت ازش خوشش نمیاد. بعدشم یه دعوای دیگه تو خونه شروع بشه. واسه همین بهتره که به میل مادرت با بتول ازدواج کنی، فهمیدی؟ چی داری میگین بابا؟ من چطوری میتونم با دختری ازدواج کنم که ازش خوشم نمیاد؟ مامانت که میپسندش. بعد از ازدواج تو هم ازش خوشت میاد. تو فامیلمونم رسم نیست با کسی که دوستش داریم ازدواج کنی. نه من نمیتونم این کارو بکنم. من فقط با دردانه ازدواج میکنم. نشنیدی چی گفتم؟ همین که ما میگیم تو باید با بتول ازدواج کنی. فردا من و مامانت میریم ازش خواستگاری میکنیم. فکر اون دخترم از سرت بیرون کن. با هیچ کس دیگه ای جز دردانه ازدواج نمیکنم.